امشب در 24 خبر فوری سیگنال‌های مثبت واشنگتن برای احیای برجام. وزارت خارجه آمریکا گفته مشغول آخرین رایزنی‌ها قبل از پاسخ نهایی. Iran in turn responded with several comments. This is why it has taken us some additional. نت پرایس گفته آمریکا از اینکه ایران خواسته‌هایی مانند حذف سپاه از لیست سازمان‌های تروریستی رو کنار گذاشته استقبال می‌کنه. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته ایران باید به ابهامات آژانس جواب بده. گروسی میگه این انتظار که ما به دلایل سیاسی وظیفمون رو برای شفاف‌سازی کنار میذاریم غیر قابل قبوله. گفتگوی تلفنی نخست وزیر اسرائیل و رئیس جمهوری فرانسه درباره ایران. اسرائیل میگه برای جلوگیری از دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای هر کاری لازم باشه انجام میده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. دقایق پیش اینجا در واشنگتن نت پرایس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفت ایالات متحده مشغول آخرین رایزنی‌ها پیش از اعلام نظر درباره طرح احیای برجامه. ما از این واقعیت دلگرم هستیم که ایران در پاسخ به پیشنهاد غرب در مذاکرات هسته‌ای برخی از خواسته‌های غیر سازنده از جمله حذف سپاه پاسداران از فهرست گروه‌های تروریستی رو کنار گذاشته. اما واقعیت اینه که هنوز موانع دیگه‌ای وجود داره. وزارت خارجه آمریکا گفته از اینکه به نظر میرسه ایران خواسته‌هایی مثل حذف سپاه از فهرست گروه‌های تروریستی رو کنار گذاشته استقبال میکنه. لحن وزارت خارجه آمریکا درباره احیای برجام به شکل کم سابقه مثبت به نظر میاد. همین گمانه‌زنی‌ها درباره احتمال قریب الوقوع بودن حصول توافق رو بالا برده. همکارم سمیرا قرایی در همین جلسه که نت پرایس بود حضور داشت و الان از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، همه ادبیاتی که امروز نت پرایس در مورد احتمال احیای برجام استفاده کرد کم و بیش مثبت به نظر میاد. برام عجیب خواهد بود که اگر فردا آقای نت پرایس بیاد همونجا در همون پودیوم و بگه که میدونید چیه، بررسی کردیم و به نظرمون خوب نبود. ببین دقیقاً همین که انقدر آمریکا داره زمان میبره که بخواد پاسخ نهایی خودش رو به صحبت‌ها و نظرات ایران بده نشون دهنده این هستش که یکی نه قاطع ما از آمریکا نخواهیم شنید. اگر قرار بود که نه قاطع آمریکا به پیشنهادات ایران بده، همون روزی که ایران این پیشنهادات رو تسلیم اتحادیه اروپا کرد ما این جواب رو از سوی آمریکا میشنیدیم. اما نکته‌ای که وجود داره در رابطه با رایزنی هاست. در گزارش‌های مختلف اینطور مطرح شده که آمریکا احتمالاً تا حدودی نظرات ایران رو خونده، برخی رو قبول داره و تصمیم خودش رو هم گرفته، اما همچنان برای چانه‌زنی بیشتر در حال حاضر در مقطع فعلی به سمت سه کشور اروپایی طرف برجام رفته، به سمت اسرائیل رفته و در حال حاضر داره رایزنی‌های آمریکا با کشورهای دیگه انجام میشه. با این همین نت پرایس میگه که رایزنی‌های داخلی هم ادامه داره، یعنی در داخل خود دولت بایدن هم همچنان داره صحبت میشه و در خارج هم همینطور و با کشورهای خارجی. و یکی از باز عبارات کلیدی که پرایس به کار برد این بود که با برخی هم هنوز صحبت نشده. اینکه با کدوم کشور هنوز آمریکا در رابطه با این مسئله صحبت نکرده باز هم روشن نیست. میدونیم که مشاور امنیت ملی اسرائیل قرار هست که این هفته وارد واشنگتن بشه. آیا آمریکا صبر خواهد کرد که با او صحبت بکنه و بعد راجع به نظرات ایران پاسخ قطعی خودش رو بده یا نه؟ این هم روشن نیست. آیا پیش از این سفر ما پاسخ آمریکا رو خواهیم شنید یا نه؟ باز هم این روشن نیست. و در این کنفرانسی که امروز داشت فرداد من ازش یک سوالی پرسیدم، این که آیا پاسخی که آمریکا قراره بده به نظرات ایران یک پاسخ بله یا خیر خواهد بود یا نه باز یک در دیگری رو باز خواهد کرد که باز ایران بخواد بیاد بگه که من چیز دیگری میخوام، همچنان مذاکره ادامه پیدا کنه و همینطور ما شاهد رفت آمد این صحبت ها باشیم یا نه که جواب پرایس رو بشنویم. من در موقعیتی نیستم که جزئیات مذاکراتی رو که به صورت محرمانه با اتحادیه اروپا در حال بررسی منتشر کنم، اما میتونم بگم جواب واضحی از ایران دریافت کردیم. مطمئن نیستم که بعد از این چانه‌زنی‌ها به صورت رفت و برگشتی ادامه پیدا کنه. همونطور که اتحادیه اروپا گفته، پیشنویسی که از جانب این اتحادیه بر اساس نسخه ماه مارس تنظیم شده بهترین و آخرین پیشنهاده. این پیشنویس بر اساس نسخه توافقی نوشته شده که راب ملی و تیمش با دقت و ظرافت در ماه مارس گردآوری کردند. این ایران بود که اون نسخه رو قبول نکرد و نه آمریکا.
با توجه به شرایط موجود ما می‌خواهیم بازگشت به برجام به سریع‌ترین وجه ممکن صورت بگیره. بخشی از صحبت‌های نت پرایس بود، سخنگوی وزارت امور خارجه آمریکا که همین دقایق پیش به همکارم سمیرا قرایی پاسخ میداد که همین حالا همچنان از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، همین رو داشتم اشاره می‌کردم، حرفایی که آقای نت پرایس داره الان میزنه به نظر میاد ادبیاتی رو داره استفاده میکنه که قدم به عقب برداشتن رو دیگه خیلی دشوار میکنه برای آمریکا الان. دقیقا همینطور، قدم به عقب برداشتن رو دشوار میکنه و از سوی ایران هم به نظرم پاسخی که پرایس داد یک نکته بسیار مهمی در خودش داشت که تا حدودی موضع ایران رو در قبال متن نهایی اتحادیه اروپا روشن میکنه. آقای پرایس در جوابی که به ما داد گفتش که ایران به متن نهایی اتحادیه اروپا یک بله تمیز داده، یعنی این کلمه کلین یس رو آقای پرایس استفاده کرد به این معنی که جمهوری اسلامی ایران متن اتحادیه اروپا رو پس قبول کرده و اون چیزی که ارائه داده به اتحادیه اروپا رو آقای پرایس اسمش رو کامنت گذاشت، اسمش رو مثلا پروپوزال نذاشت که بیاد یک پیشنهادات تازه رو وارد بکنه یا خواسته اسمش رو نگذاشت. یک سری کامنت ایران داده روی اون متن پیشنهادی. میدونیم که ایران در رابطه با جمله بندی یا به کار بردن کلمه ها مسائلی داشت که اونها رو با اتحادیه اروپا مطرح کرده بود که براش روشن‌تر بشه اون چیزی که جوزف بورل در جلوش گذاشته. با این همه جوابی که آقای پرایس به ما داد و در مجموع صحبت‌هایی که امروز در کنفرانس خبری انجام داد مؤید این نکته هست که آمریکا هم نظیر ایران متن پیشنهادی بورل رو قبول داره. این رو پیشتر هم اعلام کرده بودن و کامنت هایی که ایران داده، نظراتی که ایران داده رو به نظر میرسه که داره سبک سنگین میکنه، ولی نتیجه و خروجی این سبک سنگین کردن نخواهد بود. فرداد این چیزیه که میتونیم راجعش صحبت بکنیم. باز نکته مهم دیگری که ما امروز شاهدش بودیم بحث آژانس هست که هم صحبت‌های گروسی با CNN رو داشتیم و هم امروز هم پرایس به شدت روش تاکید کرد. گفت بحث پادمان‌ها و بحث این که ایران باید جواب بده که در اون 3 تأسیسات مشکوک هسته‌ای چه می‌کرده یک بحث سیاسی نیست و هیچ دولتی نمیتونه بیاد از این به عنوان ابزار چانه‌زنی سیاسی استفاده بکنه. این در قلب تعهدات تمامی کشورهایی است که عضو پیمان عدم اشاعه هستند و باید پاسخ بدن و میدونیم که در این متن تازه این آمده که ایران تا روز اجرا باید پاسخهای صریح و روشن بده به آژانس، ولی تا اینجا نداده، تا پیش از این نداده بود. اینکه چه چیزی عوض شده که حالا ایران بیاد یک پاسخ قانع کننده بده، خود این هم بسیار جای فکر داره. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگار ما از وزارت خارجه آمریکا. همونطور که سمیرا هم به مصاحبه CNN اشاره کرد، ساعتی پیش از صحبت‌های نت پرایس، رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به CNN گفته رها کردن تحقیقات آژانس چه حالا چه در آینده بدون طی فرایند مناسب امکان پذیر نیست. Well, dropping probes is not something that the IAEA does or will ever do without a proper process before that would allow us to do that. This is very simple. بخشی از صحبت‌های رافائل گروسی بود که میگفت موضوع سیاسی نمیتونه باعث تغییر در موضوع فنی بشه. با حرفای امروز گروسی به نظر میرسه که ایران از خواست خودش درباره پایان دادن به پرونده آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم عقب نشینی کرده. سعید قاسمی نژاد مشاور ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها از نیویورک با ماست. آقای قاسمی نژاد، نمیدونم حرفای وزارت خارجه آمریکا رو دنبال کردید یا نه، اما همه نشانه‌ها حاکی از این هستش که به نظر میاد دیگه فاصله چند روز و شاید چند هفته داشته باشیم تا پاسخ نهایی آمریکا و ادبیاتی هم که دارن استفاده میکنن احتمالاً پاسخ مثبت آمریکا. من این رو نمیدونم، برای اینکه الان مدت هاست که در واقع آمریکایی‌ها آماده هستن که جمهوری اسلامی جواب بله رو بده. این جمهوری اسلامی هستش که در همه این موارد در لحظه آخر در واقع دبه در میاره، هر بار یک بحثی رو مطرح میکنه، اون بحث که کمی حل میشه میره سراغ یک چیز دیگه. برای هم من نمیدونم آیا چند روز چند هفته دیگه مسئله حل خواهد شد. نت پرایس همین امروز گفته که پاسخی که ایران داده پاسخی شفاف و روشن، یک بله شفاف و روشن هست. یعنی مگر اینکه بعد از پاسخ آمریکا ایرانی‌ها دوباره طرف ایرانی بیاد و بگه که یک مشکل دیگری هست و تغییر بخوام بدن جوابشون رو، به نظر میاد که دست کم در این مقطع ایالات متحده معتقده که ایران به پیشنهاد اروپایی‌ها بله گفته.
ببین داخل این که ایالات متحده معتقده که ایرانی ها چی میگن یک چیز دیگه هستش. تو طرف ایرانی که بلافاصله بعد از اینکه اروپایی و آمریکایی گفتن که در واقع این بحث آخر است تو ایرانی‌ها قبول کردن، خیلی متفق القول اومدن گفتن نه خیلی اینطور نیستش، ما در واقع سوال‌ها و کامنت‌های دیگه‌ای داریم. حالا اینکه این کامنت هست، پروپوزال هست، حالا اسمش رو هرچی بگذارن، اون یک چیز دیگه است. ولی من با شما در این زمینه موافقم که آمریکایی‌ها مصر هستن که هر چقدر زودتر بتونن در واقع این بحث برجام رو جمع بکنن. مدت هاست که اینطور هستش. این آقای خامنه‌ای هستش که اونور ایستاده و حالا به هر دلیلی چه میخواد امتیازات بیشتری بگیره، چه فعلا قصد مثلا ورود رو نداره، مسئله رو کش داده. هر وقت که آقای خامنه‌ای تصمیم بگیره ظرف چند روز چند هفته نه ظرف یک ساعت مسئله حل خواهد شد. نظراتتون جالب هست آقای قاسمی نژاد. بنابراین شما فکر میکنید که اگر فرض کنید فردا رئیس جمهوری آمریکا بیاد همینجا در کاخ سفید و اعلام بکنه که ایالات متحده بررسی کرده پاسخ ایران رو و نظر آمریکا مثبت هست برای بازگشت به برجام، شما فکر میکنید که ایران همچنان آماده بازگشت نیست؟ من نمیدونم. ایران اون موقع ممکنه که بگه که خب این چیزی که شما میگین بله حل نشده. ما که دو طرف هیچ کدوم دقیق نمیگن که در واقع حالا کامنت های ایران چی هستش، آمریکایی‌ها چی میگن، که ما نمیدونیم که ایران به طور دقیق چه چیزی هستش که میخوادش. اون چیزهایی رو که ما کما بیش میشنویم، برخی از این مسائل خب مسائل نیستن که اصلا آقای بایدن بتونه مثلا چیز بکنه، بتونه تضمین بکنه اینکه مثلا رئیس جمهور بعدی چه میخواد بکنه، اینکه شرکت خارجی چی کار بکنن چی کار نکنن. نکته‌ای نیستش که اینها بتونن تضمین بکنن. به حرف دولت بایدن هم خیلی خب چیز حالا ممکنه که یک چیزی بگن، اما این همون دولتی هستش که وقتی که اول اومدن گفتن ما به دنبال یک قرارداد طولانی‌تر و قوی‌تر هستیم. این قراردادی که الان هستش نه طولانی‌تر هستش نه قوی‌تر هستش. شما اگر نگاه بکنید اون موقع در 2015 یک قرارداد بستن که جمهوری اسلامی به دنبال این که علنا مقامات آمریکایی رو بکشه که نبودش که اون موقع برای آزاد کردن زندانیان جمهوری اسلامی باج 1.7 میلیارد دلاری گرفتش. الان یه باج 7 میلیارد دلاری میخواد بگیره. حتی دولت اوباما زیر بار رفع تحریم‌های سپاه شرکت‌های مرتبط با سپاه نرفتش. اون چیزی که ما تا اینجا میدونیم این هستش که اینها بسیاری از شرکت‌های مرتبط با سپاه رو رفع تحریم کردن. از این نظر در سیاست خب آدم‌ها حرف میزنن و فردا در واقع نظرشون رو عوض میکنن، با جنگ رسانه‌ای هم مثلا کاری میکنن که کسی در واقع یادش نیاد چی گفته بوده. ولی آقای قاسمی نژاد به یه شکلی استخوان در گلو هم برای تهران هم برای واشنگتن هست این شرایط فعلی، اینطور نیست؟ یعنی بالاخره هر دو اینها به یک فرصت تنفسی احتیاج دارن، چه ایران برای موضوع اقتصادی چه ایالات متحده برای این بحران هسته ایران. یعنی نمیتونن بیش از این به گمان من این رو کش بدن. میتونن؟ از نظر اقتصادی ببینید جمهوری اسلامی که خب یک حکومت نرمالی نیستش که شما بگید که مثلا آخر سال نگاه میکنه آیا ما رشد اقتصادیمون اینجور بود یا درآمد سرانه پایین رفت یا نرفتش. کما بیش فعلا تا حدی راضی هستش، یعنی نفتش رو حالا تا حدی میفروشه، درآمد غیر نفتیش به بالاترین میزان در طول تاریخش رسید سال گذشته. من فشار اقتصادی بر جمهوری همه اینها در سایه این بود که این مذاکرات در جریان اگر به بنبست کامل برسه دیگه ایالات متحده احتمالاً ناچار خواهد بود برگرده به همون سیاست‌های فشار حداکثری دوران ترامپ. اینطور نیست؟ خب این بستگی داره به برآورد جمهوری اسلامی از این که آیا دولت بایدن این کار رو میکنه یا نه. یعنی اگر که برآورد جمهوری اسلامی باشه که ما الان دوباره دبه در بیاریم، آیا دولت بایدن میاد میگه اوکی تموم شد ما میریم به فشار حداکثری، یا اینکه میگن خب حالا بیایید بیشتر صحبت بکنیم. میگم واقعا همه چیز بسته به برآورد آقای خامنه‌ای و تصمیم آقای خامنه‌ای داره. بسیار دشوار هستش که ما بتونیم در مغز ایشون رو بخونیم که ایشون الان چه فکری میکنن. اما من شرایط رو به این صورت نمیبینم که الان حالا جمهوری اسلامی دوباره دبه در بیاره، لزوما اروپایی‌ها و دولت بایدن کلاً بزنن زیر میز. بحث این هم مطرح شده بود که موضوع حذف سپاه پاسداران از فهرست گروه‌های تروریستی اول میگفتن یکی از نقاط مورد اختلاف جدی دو طرف است، بعدن گفتن که ایران به نظر سر این موضوع دست کم کوتاه آمده، اما از حرفایی که این ور اون ور به بیرون درس کرده الان حرف از این هستش که اگر این توافقی‌های برجام اولیه به دست بیاد بعدن موضوعات دیگری مثل همین حذف سپاه پاسداران از فهرست گروه‌های تروریستی هم میتونه مطرح بشه. اگر به یادتون باشه 2015 هم حرف این بودش که برجام 2 و موضوعات دیگری مطرح خواهند شد که هرگز نشد.
فکر می‌کنید چقدر این خوشبینی بیش از حد دو طرف هستش که اگر این حل بشه موضوعات دیگر هم قابل حل هست یا نه واقعا چنین چیزی ممکنه؟ نه، آمریکایی‌ها که اصلا میدونن در اون زمینه جمهوری اسلامی دروغ میگه، جمهوری اسلامی هم میدونه که خودش داره دروغ میگه. بحث برداشتن سپاه از لیست تحریم‌ها به گمان من استراتژی جمهوری اسلامی برای یک چیزی که میدونست که نشدنی هست، یک خواست خیلی بزرگی. دولت بایدن اینور به مخاطبان داخلی بفروشه، از اون ورم جمهوری اسلامی بگه که خب آقا ما از این در واقع کوتاه اومدیم، خب حالا شما بیا اون چیزی که حتی دولت اوباما به ما نداد رو به ما بده. اون چی هستش؟ این که شرکت‌های مرتبط با سپاه رو که تحریم هستن، تحریمشون هم هسته‌ای نیست، شما بیا اینها رو از لیست تحریم‌ها در بیار که وقتی که در واقع برجام دوباره میاد سپاه بتونه مستقیما منتفع بشه از این میوه برجام. این چیزی هستش که میگم حتی دولت اوباما به جمهوری اسلامی نداد. آقای بایدن و آقای معلی که حالا همه کار شده در اینجا، این رو هم به جمهوری اسلامی دادن. این در شرایطی هستش که همزمان سپاه مشغول طراحی و اجرای برنامه هستش برای اینکه مقامات ارشد پیشین دولت آمریکا رو بکشه و از این نظر خب مقامات جمهوری اسلامی راست میگن که امتیازاتی فراتر از اون چیزی که آقای روحانی گرفته بوده رو از دولت بایدن گرفتن. بله ممنونم. سعید قاسم نژاد، مشاور ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از نیویورک با ما. نخست وزیر اسرائیل در گفتگوی تلفنی به رئیس جمهوری فرانسه گفته اسرائیل هر کاری لازم بدونه برای جلوگیری از دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای انجام میده. لاپید بعد از این تماس در توییتر نوشته با دوستم امانوئل مکرون درباره اهمیت جلوگیری از دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای حرف زدیم. نباید به ایران اجازه داد مدام زمان بخره و امتیازات بیشتری دریافت کنه. جمهوری اسلامی همزمان با پیشبرد برنامه هسته‌ایش در حال انجام ترورهایی در سراسر جهانه به گفته او. مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا هم گفته پاسخ ایران به آخرین پیشنهاد اتحادیه اروپا معقول بوده و مذاکره کننده ها احتمالاً این هفته برای گفتگوهای بعدی به وین برمیگردند. جوزف بورل گفته امیدوار آمریکا در اوایل همین هفته به پیشنهاد اتحادیه اروپا برای بازگشت به توافق برجام پاسخی مثبت بده. پاسخی که ایران به پیشنهاد من به عنوان هماهنگ کننده اروپایی داده به نظرم منطقیه. این پاسخ به آمریکا داده شده البته، اما آمریکایی‌ها هنوز جواب رسمی و موضع خودشون رو اعلام نکردن. واشنگتن پست میگه با نزدیک شدن به ماه دسامبر و اجرای شدن تحریم‌ها علیه روسیه، نفت ایران میتونه جای خالی روسیه رو در بازارهای جهانی پر کنه. بلومبرگ هم با انتشار این نمودار که قیمت نفت سبک و نفت برنت رو در 8 ماه گذشته نشون میده، گفته احتمال بازگشت به مذاکرات برجام قیمت نفت در بازارهای جهانی رو کاهش داده. به گفته تحلیلگران با توجه به رکود اقتصادی در بازارهای جهانی و بحران انرژی در اروپا، احتمال بازگشت به برجام به طرز چشمگیری بالا رفته. سارا بخشوری، مدیر مؤسسه بین‌المللی انرژی SVB از واشنگتن با ماست. خانم بخشوری، چقدر فکر می‌کنید که این کاهش احتمالی بیش از این قیمت انرژی در بازارهای جهانی به خاطر کاهش تقاضاست یا خوشبینی‌ها برای بازگشت ایران به بازارهای انرژی؟ هر دو. نکته که وجود داره اینه که تغییر قیمت‌ها و بالا پایین رفتن قیمت‌ها به قدری زیاد شده که حتی امروز وزیر انرژی عربستان گفتن که این تفاوت بازارهای کاغذی و بازار واقعی انقدر داره زیاد میشه که اوپک پلاس مجبور هست اقدامی رو انجام بده. هم در زمینه عرضه عدم اطمینان هست از اینکه آیا ایران وارد بازار میشه و کی و چقدر زود میتونه وارد بشه، و هم از لحاظ تقاضا این نگرانی ها وجود داره که آیا چین تقاضای چین افزایش خواهد پیدا کرد به میزان قبل از کووید یا نه و کی این انجام میشه. فکر کنید چقدر این تحریم های روسیه نقش گذاشته در این افزایش قیمت؟ خب مسلماً خیلی زیاد. البته افزایش قیمت ها قبل از جنگ روسیه به دلیل کاهش سرمایه گذاری در سوخت‌های فسیلی شروع شد، اما مخصوصاً تحریمی که اتحادیه اروپا علیه روسیه گذاشته و میخوان واردات نفتشون رو کم کنن و اینکه ما وارد فصل سرما داریم میشیم و از همین الان فرض کنین در انگلستان برنامه قطعی برق در ماه ژانویه رو دارن اعلام میکنن، اروپا به شدت نیاز داره به
عرضه بیشتر. اما اون ور داستان کسایی هستن که ضرر میکنن. به عنوان مثال اگر ایران وارد بازار شه، آمریکا سهم زیادی رو در بازار آسیا میتونه از دست بده، به دلیل اینکه آسیا الان از آمریکا که بسیار راه دوری هست نفت وارد میکنه. سهام شرکت‌های نفتی آمریکا و بسیار از شرکت‌های نفتی بین‌المللی و انرژی کاهش پیدا میکنه اگه قیمت نفت کاهش پیدا بکنه و برای همین هست که و همینطور اوپک پلاس و روسیه میتونن که تولیدشون رو کاهش بدن. برای همین هست که با خیلی دقت زیاد و اینکه چقدر نفت ایران و تا کی و در چه زمانی وارد بازار بشه مورد بحثه و اینکه یک دفعه بازار نمیتونه تصور کنه که فردا فرض کنید تولید نفت ایران و تمام مواد نفتی که روی آب داره وارد بازار بشه. خانم بخشوری، به عدم سرمایه‌گذاری در سوخت‌های فسیلی اشاره کردید. فکر می‌کنید چقدر از این اتفاقات بحران انرژی، اگر بشه اسمش رو گذاشت، که الان شاهدش هستیم، نتیجه سیاست‌های بعضی از دولت‌های غربی است؟ مثلا همینجا در ایالات متحده آمریکا ندادن مجوزهای کافی برای حفاری‌های فراساحلی یا استفاده از نفت شل، یا مثلا در آلمان کم و بیش بستن تأسیسات هسته‌ای و استفاده از گاز روسیه. یعنی سیاست‌های اینچنینی که در بسیاری از موارد هم با نیت‌های خوبی مثلا کاهش گازهای گلخانه‌ای یا محیط زیست انجام شده، باعث شده که وقتی بحرانی اینچنینی در جهان پیش میاد، وقتی جنگی مثل اوکراین صورت میگیره، وقتی ایران از بازار انرژی خارج میشه، دست دولت‌های غربی هم کوتاه باشه از آلترناتیوهای دیگر. بله دقیقاً صحبت شما درسته. عمده مشکلی که امروز بحران انرژی و بعد از اون غذا در میان هست به خاطر همین سیاست‌هایی هست که شروع شده و میشه گفت که سیاست‌هایی که برای محیط زیست خب مسلماً نیاز هست، ولی نحوه اجرای شدن و استراتژی‌هایی که به کار رفته در واقع آمادگی لازم رو از کشورها برای بحران اینچنینی گرفته و مخصوصاً تولید برق هسته‌ای که شما در آلمان اشاره کردین و یا ژاپن. فرض کنین اگر امروز ژاپن یا آلمان همچنان نیروگاه هسته‌ای خودشون رو داشتن، الان دنیا و مخصوصا اروپا با این چنین بحران مخصوصا برای گاز و نفت روبرو نبود و همینطور آمریکا. البته خب الان دولت آقای بایدن اهمیت تولید نفت و گاز شل در آمریکا رو می‌بینن و تجربه می‌کنن و اینکه در واقع الان آمریکا سهم بسیار زیادی رو در آسیا و هم در اروپا برای صادرات هم نفت و هم گاز گرفته در زمانی که روسیه این بحران جنگ روسیه و اوکراین برقرار هست. خانم بخشوری، چون به روسیه اشاره کردید، اگر اشتباه نکنم چیزی حدود 7-8 میلیون بشکه در روز روسیه صادرات نفت داشت، حالا دست کم قبل از این تحریم‌ها. ایران در فکر کنم بهترین شرایط 2.5 شاید 3 میلیون بشکه در روز باشه. واقعا حتی اگر ایران بخواد به بازارهای جهانی بازگرده، چقدر میتونه این خلأ روسیه رو پر بکنه؟ این اول گزارشتون هم که گفتین، این خلأ رو بیشتر ایران میشه گفت این خلأی رو که در اروپا به وجود اومده رو میتونه پر کنه. یعنی اروپا مایل هست که از روسیه واردات نفتش رو قطع کنه و تقریبا ایران میتونه جای روسیه رو در اروپا بگیره، ولی نه در کل دنیا. به هر صورت میزان زیادی از نفت روسیه به هند و چین و اروپا، آسیا الان داره میره به جای اروپا. نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که ممکنه که این برجام و حالا اجازه صادرات نفت برای ایران فعلا به صورت مقطعی باشه و صرفاً برای بازارهای اروپا. یعنی اینکه اگر دولت آمریکا مجوزهایی رو بده به کشورهای اروپایی برای واردات نفت ایران، چون اگر نفت ایران به آسیا بره، هم آمریکا با سهم بازارش رو توی آسیا از دست میده و همین که آسیا در حال حاضر نیاز شدیدی نداره. بنابراین امکان هست که اجازه واردات نفت فقط لزوما به کشورهای اروپایی و برای مدت محدود داده بشه. البته اینا موضوعاتی که حالا بعد صبر کنیم ببینیم که نتیجه نهایی چیه، ولی در مورد لوجستیک ورود برگشت نفت ایران به بازارهای جهانی احتمالاً یک برنامه ریزی هایی خواهد شد که چقدر نفت در چه مدتی و به چه بازارهایی بره. ممنونم از شما سارا بخشوری، مدیر مؤسسه بین‌المللی انرژی SVB از واشنگتن با ما. روزنامه وال استریت ژورنال در گزارشی نوشته مقتدا سعد، روحانی پرنفوذ شیعه عراقی، از ملاقات با اسماعیل قاآنی فرمانده نیروی قدس سپاه خودداری کرده. در این گزارش به نقل از رهبر جنبش حکمت ملی گفته شده قاآنی با سلیمانی متفاوته، او ضعیف‌تر از سلیمانی و مقایسه این دو با هم اشتباهه.
و به گفته رهبر جنبش حکمت ملی ایران هیچ وقت نمیتونه مقتدا صدر رو کنترل کنه. رهبر جنبش حکمت ملی گفته هیچ یک از گروه‌های شیعه عراق نمیخوان بیش از حد به تهران نزدیک بشن و مدت هاست به توصیه‌های جمهوری اسلامی عمل نمی‌کنند. قبلا خبرگزاری رویترز نوشته بود که سفر فرمانده نیروی قدس سپاه به عراق برای حل و فصل اختلافات بین گروه‌های شیعه این کشور بی‌ثمر بوده. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌المللی و سیاست خارجی از ویرجینیا با ماست. به گمان شما چقدر نفوذ ایران در عراق به خصوص بعد از کشته شدن قاسم سلیمانی افول کرده؟ خب در این که تاثیر کشته شدن قاسم سلیمانی در کم شدن تاثیر ایران در بین گروه‌های شیعی بوده جای شک و گمانی نیست و اینو بارها در تلویزیون گفتیم، ولی به نظر من موضوعی که خیلی مهمه و من سعی کردم بارها برنامه تلویزیونی در موردش صحبت کنم، تغییراتی که در خود منطقه خاورمیانه هست باعث شده که ما در عراق شاهد یک صحنه دیگه‌ای باشیم. همون الانی که خود مقتدا صدر داره قدرتمند خودش نشون میده به خاطر همون تغییراته و این تغییرات من بهش میگم تغییرات ملی‌گرایی یا ناسیونالیسم یا نشنالیتیز، اینا بیشتر شده. ملی‌گرایی که هم در ترکیه هم در بین کشورهای عربی هم در عراق، این باعث شده که تمام باعث شده این نیروهایی که الان در خیابان هستن، نیروهای صدری از کشورهای خارجی نه تنها ایران بخوان که خارج بشن و همین الان که ما داریم صحبت میکنیم امروز کاظمی رسیده به مصر که با کشورهای عربی که بهش میگن سیمی میتینگ، یعنی یک بین مصر و اردن، کویت و عراق یه جلسه‌ای هست. جلسه قبلا در ماه سیام بوده و موضوعات این جلسه خیلی مهمه که حرف منو تایید میکنه. موضوعات این جلسه در مورد اینکه کشورهای عربی برای اینکه مشکلات مردم عرب در منطقه رو چجوری میخوان تامین کنن و چجوری سیاستی که ترکیه تغییر داده سیاستش رو میخواد با سوریه راههای گفتگو رو باز کنه چطور میتونه تاثیر بذاره در روابط کشورهای عرب بین همدیگه. این حرف باعث میشه که ما ببینیم که در خاورمیانه الان دیگه مذهب یا شیعه سنی بودن نه برای کشور ترکیه نه برای کشورهای عربی برای اینا مهم نیست. این تنها ایرانه که در سیاست خارجی داره از این عنصر مذهب شیعی داره استفاده میکنه و همین عنصری که در هم عراق تغییر کرد. حتی ما شاهد این تغییرات در انتخابات بودیم. اکتبر پارسال وقتی انتخابات پارلمانی عراق صورت گرفت، وقتی دیدیم گروه‌های شیعی مورد حمایت ایران حتی مالکی جرئت نمی‌کردن در تبلیغات انتخاباتی از موضوع شیعه بودن خودشون استفاده کنن، بیشتر در مورد ملی‌گرایی خودشون استفاده می‌کردن. به نتیجه اونجا بود که زنگ خطر رو باید مقامات تهران می‌شیدن که جامعه عراق مثلا جامعه جوانش الان براشون شیعه بودن موضوع نیست، همونطور که در ایران هم همین موضوع هست. موضوع ملی‌گرایی، موضوع این که چجوری میتونن رفاه اجتماعی و عراق رو به عنوان کشوری که بتونن بهش افتخار کنن اسمشو در میان کشورهای دیگه عربی بلند کنن. و همین نشستایی که در مورد صحبت میکنم که بحرین الان برای اولین بار داره این جلسه رو شرکت میکنه، قبلا در اردن بوده و میدونیم که طبق معلومات CIA هم اردن هم مصر هم ترکیه در انتخابات عراق شرکت داشتن و قسمتی از این تظاهرات و این ناآرامی عراق این هم قسمتی از این پشت صحنه‌ها بودن. و من حرفم اینجا در سوال شما پایان میدم که معلومات CIA میگه که قاآنی با مالکی با رئیس دادگاه فدرالی اینا نشستی داشتن در همون اوایل تشکیل دولت و میخواد مقتدا صدر میخواست دولت رو تشکیل بده. اینجا قاآنی و با هماهنگی دادگاه عالی، دادگاه فدرال عالی عراق نذاشتن که مقتدا صدر حکومت اکثریت رو تشکیل بده، چیزی که برنامه مقتدا صدر و گروه‌های سنی و یکی از گروه‌های کرد بود در اون نشست‌های اولیه. برای همین به نظر من 100% صدر یکی از طرفایی که مخالف دخالت ایران و مخالف نشست با قاآنی هم هست. خانم برادوس، اگر اشتباه میکنه من اصلاح بکنید. قبل از ورود ایالات متحده آمریکا به عراق هم حکومت صدام حسین بالاخره یک حکومت استثنایی بود، کم و بیش در بین کشورهای عرب، از معدود کشورهای جمهوری بود، نظام خاص خودش رو داشت. شاید اونقدر که مثلا کشورهای حاشیه خلیج فارس به هم نزدیک هستن، عراق مثلا با عربستان سعودی نزدیک نبود و به محضی که آمریکایی‌ها به عراق حمله کردن و این خلأ قدرت به وجود اومد، به نظر میاد در اون موقع جمهوری اسلامی از این خلأ قدرت استفاده کرد و نفوذش رو گسترش داد. چقدر فکر میکنید این کاهش نفوذ الان ایران تحت تاثیر این هستش که بعضی از کشورهای عرب دیگر منطقه به این فکر افتادن که یک کشور عرب همسایه ما هست که ما میتونیم روش نفوذ داشته باشیم، چرا اجازه بدیم فقط تهران این کارو بکنه؟
100%. اینجا موضوع این که خیلی جالبه بدونیم که تنها ایران نبود استفاده کرد از سقوط صدام و عراق جدید. بعد از خروج اوباما، بعد از 2012، بعد اینکه 2011 تصمیم گرفت خارج بشه، از 2013 تا الان چین هم هست که سهم بزرگی از انرژی عراق داره. الان داده ها به ما میگن که 44% از نفت عراق داره به چین میره. یعنی این چیزیه که کاملا سیاست خروج آمریکا از عراق باعث شد که چین چنین قدرتی رو بگیره و باعث شده که چین داره میگه نفت در ازای درست کردن ساختمانسازی و یا کانستراکچرینگ، یعنی بناسازی در عراق رو، این چنین تعهداتی هم داره. بجز این که میدونیم سیاست چین در منطقه چطوره که میتونه راحت کشورها رو زیر قرض خودش نگه داره که بتونه قدرت نرم خودش یا قدرت اقتصادی خودش رو در این کشورها نگه داره. این یکی از قسمت از موضوعات. شاید به نظر من اگه خیلی دقیق‌تر و تحلیل کنیم بگیم که شاید این مشکلاتی که الان در عراق هست فقط موضوعش خروج ایران نیست، شاید موضوعش حتی چین هم در این موضوع دخیل باشه، چون که قدرتی که چین الان داره نفوذش بیشتر میشه. همونطور گفتم در 2013 تا الان 44% خیلی رقم بالاییه و عراق سومین منبع تامین کننده انرژی چین الان معرفی میشه. برای همین هم هست تنها کشوری که فعلا ضرر کرده در این جنگ بعد 2003 خود آمریکا بوده. ولی کشورهای عربی چون که دیرتر وارد عراق شدن به خاطر اینکه چنبری که ایران گذاشته بود باعث شده بود که نذارن کشورهای مثلا حتی سفارتخانه هاشون رو دیرتر باز کردن. اول در اقلیم کردستان عراق سفارتخانه باز کردن، بعدا روابط دیپلماتیک بین حتی کشورهای عربی و کشورهای منطقه با عراق شروع شد. و کاظمی یکی از اون مهرهایی که واقعا به این افکاری که دولت عربی داخل عراق بشه به نظرم کمک میکنه. برای همینم یکی از گزینه‌هایی که صد کاملا روش داره تایید میکنه این که کاظمی نخست وزیر آینده باشه. به نظر من یکی از مهرهایی که واقعا صد بهش احتیاج داره اگه بخواد به کشورهای عربی نزدیک بشه. و فراموش نکنیم خیلی هم عادیه که مردم عراق چنین خاصی رو داشته باشن وقتی میبینن کشورهای عربی همسایه‌شون چنین زندگی دارن و اونها با این منابع طبیعی، با این بالا رفتن قیمت نفت هنوز زندگی نرمالی ندارن. و یک جوان عراقی میگه من 20 سالمه و در عرض این 20 سال من هنوز تو یک مدرسه‌ای رو ندیدم که بتونم رو نیمکتش بشینم. به نظر من خیلی خاصه، خیلی تقاضاهای خاصه نرمالیه که یک جوان میتونه داشته باشه از کشورش از حکومتش. و فکر میکنید چقدر اینو به شکل اول مصاحبه‌ام ازتون پرسیدم، آقای قانی در مقایسه با آقای سلیمانی باعث شدن که این تغییر نحوه رفتار عراقی‌ها با جمهوری اسلامی صورت بگیره؟ همونش هم گفتم قانی سلیمانی بخشی از موضوعه، بخشی یا تغییرات منطقه‌ایه. ولی در مورد اینکه سلیمانی برای اینکه موبیلایز کنه، برای اینکه با گروه‌ها رابطه خوبی داشته باشه، در اینکه هیچ کسی در مورد این شکی نداره که سلیمانی در این مورد هم موفق بود هم خوب کار کرده بود بتونه گروه‌های شیعی رو زیر کنترل خودش نگه داره. ولی در موردایی هم سعی کرده بود مثلا صدر رو گروه‌هایی که شیعی رو ضعیف کنه که نتونن یک گروه قوی شیعی در عراق وجود داشته باشه. چند تا گروه رو داشت الان نظامیان یا شبه نظامی شیعی در عراق داریم. برای همون پارچه پارچه شدنی که در گروه‌های شیعی در عراق هست که سلیمانی یکی از عوامل این پارچگی، یعنی چند پارچگی یا چند گروهی گروه‌های شیعی است. این هم یکی از نکات ضعفی بود به نظر من. اگه بخوام بگم که موفقیت آمیز بود عمل کرده سلیمانی در اون ارگانایز کردن یا اون تشکیلاتش، ولی ضعفش هم به نظر من این بود که باعث شده بود چند بیشتر از چند تا گروه شیعی ما در عراق داشته باشیم. برای همین هم از جمع کردن این گروه‌ها بغل دستن برای ایران الان و جمهوری اسلامی الان برای قانی سخته، چون که نمیدونن با کدوم گروه چطور رفتار کنن. و موضوع دیگری هم که مهمه در مورد این گروه‌ها بدونیم این که این اشخاصی که در این رهبریت این گروه‌های شیعی رو دارن، هر کدوم میلیشیایی دارن، منافع خودشون هم دارن، نه تنها منافع ایران. اینا کسایی هستن که سهمشون رو در اقتصاد عراق مثل مافیاها دارن. برای همین هم اگه هر حکومتی تشکیل بشه و قرار قدرت از اینا گرفته بشه، از این گروه‌های میلیشیایی گرفته بشه، به هیچ عنوان موافقت نخواهند کرد. این هم یکی از مورد کسی مثل مالکی اگه ایران بهش بگه بشینه و کاندید نشه قبول نمیکنه حرف ایران، چون که برای مالکی قدرتی که این همه سال به خاطر فساد دارایی که داشته به دست آورده براش مهمتر از گفته تهرانه. یعنی یک موضوع دیگری است. مثلا خزعلی یکی از کسایی که الان دقیقاً نمیتونم تایید کنم این خبر رو، ولی یکی از خبرنگارهای بغداد به من میگفت که بسیاری از اون میخانه ها و اون محلهای سرگرمی شبانه بغداد
بودجهش مال خزعلیه. یعنی خیلی برای من حرفش جالب بود، یعنی این گروه‌های میلیشیایی شیعه تا چه حدی رفتن از این مکان هم برای جیب خودشون دارن استفاده میکنن. ممنونم از شما. شکریه برادوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ویرجینیا با ما. بعد از انتشار خبر کشف و خنثی‌سازی یک بمب نزدیک محل اجرای کنسرت ابی در استکهلم، فرشید رفاهی فرزند و مدیر برنامه‌های او در واکنش به این موضوع به من گفته بر اساس اطلاعات فعلی ما هیچ دلیلی نداریم که گمان کنیم این ماجرا ارتباطی با ابی یا اجرای او در استکهلم داشته. یک شنبه شب پلیس سوئد اعلام کرد یک کیسه حاوی بمبی قوی که دارای خطر انفجار بالا بوده رو نزدیک به کلوبی شبانه مشهور به کافه اپرا و حوالی چند ساختمان دولتی کشف و خنثی کرده. اطلاعاتی در مورد عامل و انگیزه این بمبگذاری منتشر نشده، اما پلیس سوئد گفته در حال بررسی این موضوع. مهران عباسیان همکارم از استکهلم پایتخت سوئد توضیحات بیشتری در این باره به ما داد. یک شنبه شب آخرین برنامه‌های هفته فرهنگی استکهلم در حال برگزاری بود. کنسرت ابی قرار بود ساعت 10:30 شب برگزار بشه. ساعت 9:30 چند خیابون خب متاسفانه همونطور که شنیدید صدای همکارم چندان قابل شنیدن نبود، بنابراین اون رو قطع کردیم. اما اجازه بدید بریم به تصاویری زنده از ناسا بپردازیم که همین حالا از اگر اشتباه نکنم از فضاپیمای اوریون هستش که میدونید بخشی از برنامه‌های ناسا، سازمان فضایی آمریکا هست برای پرتاب به سمت ماه. مأموریت آرتمیس 1 ناسا فقط یک هفته دیگه بهش باقی مونده. آرتمیس 1 قراره در 29 ماه اوت در سفرش به ماه پرتاب بشه. میدونید که برای سالهاست که ناسا، سازمان فضایی آمریکا، فعالیت چندانی در کره ماه نداشته، اما حالا بعد از تغییراتی در ناسا و همینطور استفاده از موشک‌های ساخت شرکت اسپیس اکس، امید ایالات متحده آمریکا برای تسخیر دوباره ماه سالها بعد از رفتن نیل آرمسترانگ و باز آلدرین و فضانوردان دیگر آمریکایی به کره ماه حالا قوی‌تر شده. قاضی فدرال پرونده مربوط به بازرسی ماموران FBI از محل زندگی دونالد ترامپ گفته با استدلال وزارت دادگستری برای محرمانه نگه داشتن کیفرخواست مخالفه. با این حال قاضی بروس راینهارت گفته شاید اجازه نده اصلاً متن ویرایش شده این کیفرخواست منتشر بشه. با وجود اینکه ترامپ در رسانه‌ها گفته خواهان انتشار متن کامل و ویرایش نشده این کیفرخواسته، قاضی راینهارت گفته هنوز از تیم وکلای ترامپ درخواستی در این مورد دریافت نکرده. بریم به ساختمان کنگره آمریکا. همکارم آرش علایی با ماست. این رفت و آمدها، این دعواهای حقوقی همچنان در جریان. آرش، الان کجا ایستادیم؟ چقدر احتمال وجود داره که بالاخره رؤیت بکنیم آنچه که در این اسناد بوده؟ ببین مسیر طولانی اومدیم، درسته؟ یعنی در واقع 2 هفته میگذره از اون چیزی که شما حالا بازرسی آقای منزل ییلاقی آقای ترامپ خوندی. خود آقای ترامپ بهش میگه یورش ماموران FBI و در سوشال میدیای خودش هم به شدت اونا رو محکوم میکنه به اینکه قانون رو زیر پا گذاشتن. ما تا اینجا میدونستیم که آقای ترامپ مدت هاست یه سری مدارکی که طبقه بندی شده است، مدارک کاخ سفیده، با خودش برده به مارالاگو. میدونستیم که رئیس جمهورهای قبلی هم همچین داستانی داشتن، مدارکی رو با خودشون برده بودن. طبق قانون هم اجازه میده بهشون بعضی از مدارک رو رئیس جمهورهای آمریکا بیان از طبقه بندی‌های محرمانه یا فوق سری خارج بکنن و اونجوری اجازه داشته باشن استفاده بکنن، یا حداقل توی در واقع کتابخونه خودشون نگهداری کنن یا یه جایی نگهداری کنن که پلیس مخفی هم اونجا حضور داشته باشه، برای اینکه مطمئن بشن که اون مدارک براش اتفاقی نمیافته. کیفرخواستی رو صادر کرده بوده FBI، با اینکه ما میدونیم FBI با وکلای ترامپ صحبت میکرده در این باره، با اینکه FBI میدونسته این مدارک وجود داره در خانه ییلاقی آقای ترامپ، حتی جاشو میدونسته، به وکلای آقای ترامپ گفته بوده که چجوری اونها رو نگهداری کنن، قفل بزنن، بعضی جاها 2 تا قفل بزنن به اون
اتاق‌هایی که این مدارک توش وجود داره و با این همه ناگهان FBI تصمیم گرفته به دلایلی که برای ما هنوز نامعلوم هست که بخشی از این مدارک انقدر حساس است که همین الان باید رفت و اون مدارک از جا آورد بیرون و یک اجازه کرفخاصی هم از دادگاه گرفتن، رفتن به همون اتاق‌هایی که خودشون گفته بودن مدارک نگهداری میشه، به همون قفل‌هایی که گفته بودن خودشون بزنن و FBI شکونده و رفته داخل. و این چیزی که ما تا حالا میدونستیم. بحث سر این است که قاضی پرونده چند وقت پیش دستور داد به FBI که باید بیاد و بخشی از اون متن کیفرخواست رو منتشر کنه. وزارت دادگستری روز دوشنبه گفت اگر بیاد اون کیفرخواست رو منتشر کنه، اسم افراد، اسم اون آدم‌هایی که با این تحقیقات همکاری کردن ممکنه افشا بشه و زندگیشون به خطر بیفته. آقای بروس راینهارد قاضی دادگاه این استدلال وزارت دادگستری بایدن رو رد کرد و گفتش که تا حالا سابقه نداشته که FBI بریزه خونه رئیس جمهوری سابق بدون که بخواد مدارک ارائه بده و بنابراین چون یک مسئله است که سابقه نداره باید FBI بیاد و نسخه ویرایش شده اون رو ارائه بده. حالا اینکه این نسخه ویرایش شده چقدر توش اطلاعات باشه یا اصلا قاضی دادگاه صلاح بدونه که این نسخه ویرایش شده رو قبول بکنه برای اینکه بخواد اون رو منتشر کنه، اون بخش دیگری از داستانه. آرش خیلی کوتاه زیر 1 دقیقه اگر جواب بدی، فکر کنم سوال بزرگتر از همه اینها شاید این باشه که معنا و مفهوم این حالا برای انتخابات ریاست جمهوری به خصوص برای شخص آقای ترامپ چه خواهد بود؟ ببینیم توی 1 دقیقه میتونیم جمعش کنیم. یک، اولا رئیس جمهوری آمریکا نشون میده آخرین نظر سنجی ها تا رأی دهندگان جمهوری خواه اقبالشون به رئیس جمهوری سابق آمریکا بیشتر شده. اگر قرار باشه دونالد ترامپ در انتخابات 2024 خودش نامزد کنه، الان بیش از 50% رأی دهندگان جمهوری خواه میگویند از دونالد ترامپ حمایت میکنن. از اون ور در دموکرات ها هم دونالد ترامپ تبدیل شده به یکی از 3 موضوع اصلی مورد بحث کاندیداهایی که مخالف هستن با آقای ترامپ و با افرادی که دونالد ترامپ تا حالا ازشون حمایت کردن در انتخابات میان دوره‌ای. یادمون نره که آقای ترامپ تا حالا 94% موفقیت و پیروزی داره در انتخابات مقدماتی میان دوره‌ای و همین هم باعث میشه که حالا در صدر موضوعاتی که اولویت رای دهندگان جمهوری خواه و دموکرات هست باقی بمونه. با این حال به نظر میاد تیم ترامپ تصمیم گرفتن فعلا صبر کنن تا انتخابات میان دوره‌ای به پایان برسه و بعد کاندیداتوری آقای ترامپ رو اعلام کنن. اینم 5 ثانیه بیشتر برای تو فرداد که بعد نگی فقط تو به ما وقت دادی. 5 ثانیه هم طلب شما. ممنونم آرش علایی، همکارم از ساختمان کنگره آمریکا و به این ترتیب میرسیم به پایان 24 امشب. برنامه رو با تصاویری از سانتا مونیکا به پایان میبریم.